السلام علیکم دوستا. امیدوارم که یک روز خوب را انشالله آغاز کرده باشین. تمام شما خوش باشین، سلامت باشین. در هر سری دنیا که هستین جان شما جور باشه. دیروز یک پروگرام جور کردم درباره ازی که خود مو فکر کرده یگو کار نمونی، عموما دیگار دیده یگو کار منی، غلط تقلید منی یاده، زد بازی زنا منی یاده، سیالدری زنا منی. باوجود از یگو کس بارا دوست خبر نیم دیگه شاید همو تر باشه که ازی ٹیب نداشته باشه که تربیت کرده باشه دیگه. افسوس ادام خمایه. بہرحال یک دوست پرسان کرد که یک دوست گفته ده که ما خو کلو کوشش منی اولاتا از گفت نمشه دیگه. ما بخواستم امروز مختصر اگر چی بسیار سخت کاره گو کس باید متخصص ازی باشه که درباره تربیت اولاتا گپ ده، مگر بعضم ما کوشش کردم که چند اہم گبارہ در خدمت شما عرض کنم. خاص خاطری تربیت اولاتا یک خو شما گاه توصیه کرده بودم که کتابی بروس لیپٹن را بخوانین. در یوٹیوب انگلیش هم است، اردوش هم است. خود چرا گوش کن بروس لیپٹن را سخنرانیش گوش کن. بروس لیپٹن مگه که دی این ای که است یک بستر است فراهم مونه که انسان کدام کدام خصوصیات داره، لیکن یہ تر نہیں ہے کہ حتما نرچ کی ڈی این اے ہم ترشنا آدم میں تن از رزگی کوشش کرنا، والدین کوشش کرنا آدم میں تن کی ورا تربیت نظریہ تربیت عادت عشرت ایک حد را مثبت کرنا. بعض بسیار کلو ماہرین مگا کہ تربیت کی ہر رقم باشا، خاندان ہر رقم باشا، مادر پدر ہر رقم باشا، ماحول یا محیط بلی اولاتا از تمام کده زیاد اثر مندازه. اولاتا کده از کی تاوبال میشه ایرا حتما باید نظر شم باشه که توقین بچه شم کده از کی تاوبال میشه. ما بارها دیدم که بچه در هزارتون بچه از مکتب از اسکول چوتیش ده امدا ده کنجاک ششتن پیسه جمع کردن، سیگریٹ خریدن، تمام چیز کردن، سیگریٹ پف کده رهیه دیگه. اما خاص مادر پدرش باید توجه داشته شه که اسکول مکتب چند بجه رخصت میشه یا چھٹی میشه، چند بجه در خانه میرسه. تمام اولاتا تمام والدین باید همی تر کنه دیگه. ما امروزی گپارا از خاطر ازی مگم بلی تربیت اولاتا که یک دفعه خو آدم بفهمه که امی اولاتا چی رقم تربیت میشه، اولاتا کستا اخلاق چی رقم خوب میشه. وہی بلے مادر پدر بلے آتا ہے آبائی بسیار ضروری ہے کہ انہا بفهمه کہ اولاتا چی رنگا یاد میگره، چی رنگا کٹم شا و چی رنگا یک انسانی مضبوط و یک انسانی با اخلاق و یک انسانی خوش اخلاق جور میشه. ای گبارا باید آدم بفهمه. من تربیت اولاتا که است چند چیزا است که بسیار قدر ضروری ہے اور باید آدم بفهمه. از تمام اول که است محبت و توجه. اولاتا از تمام از اول یہ که باید قد اولاتا محبت شنا، باید اولاتا را آدم توجه بیده، زن اولاتا توجه داده شنا. یک مشکل دیگه یہ نه که اگر اولاتا توجه داده نشد بس دبرو هر کس که او را توجه داد، یگو دوز، یگو مواد نشئی فروش، یگو شرمزویشم، یگو چوکرباز، بچه باز. یعنی نا که اولاتا عظیم و کمزوریایش سوی استفاده منه کم، قد ازنا خوبی منه، بلیزنا پیسه خرج منه، بزنا رزقار خدا بور منه. لذا خاطر تمام والدین باید روزانه کم وقت بور کده قد اولاتای خو وقت تیر کنه، از اولاتا پرسان کنه که امروز در اسکول چیز کار کرده، معلم شم چیز گفت، دیگه زوستو چی رقم بود، چیز پرسان کرد، چیز یاد داشتی، چیز یاد نداشتی دیگه. ای گبارا باید آدم هر روز قد اولاتا خبیش گپ دیه. امی ریزه ریزه کامیابیا خوشخط نوشته کده او را تشویق کن، حوصله‌اش زیاد کن، حوصله افزایی کن،
وہ شاباش گڈ گرفتہ اور حوصلہ افزائی کن حوصلے سے زیاد کن آفرین بچے ماشاء اللہ خوب کار کرے انہی محبت و توجہ ملے اولاتا یہ بسیار قدر ضروری ہے قد محبت قطعی ایک حدود حد ہم اولاتا روایت میں یاد بھی دی بس چار ابوگی کہ چیز خیل صحیح ہے چیز خیل غلط ہے بس چار روایت سرچ خلاص دلجی کنی چیز مو درو بلے کھمبا اسٹریٹ لائٹ میں لگن بلے پائے برق درو برق میں لگن دس طرف شارداری دو زوزاد ریزا تیر شو دیکھ پاپٹ کو خورد پرتاو کت پوشی دیگه شو صبر کما گیر نانے بگم تو کستے پوش پاپٹ دا گلی پرتاو کدے دیگه مو اغنو نا بلوچا امنا کی درو لائٹ میں لگن دا گیا برق میں لگن دا بلے پائے برق امنا بقیین تر انگوش تا دندان مندد سیل کو چقص ریزا زوزادا مادر شیر چقص خوب تربیت کدا تربیتی مادر دیاد دا منما بارہا قد شما ذکر کدم مور عزب دی مادر مو کہ روی از مور مشوشت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مگفت اینالی مو غیر عادی طور پر اینی ما دی روز شکر شست سالگی خورا برگزار کدم دیگا یعنی تابالی ہم کہ ما بلی روی قومین دزم ازدان مبور مشا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ازی خاطر والدین باید بسیار قدر خصوصاً مادر بسیار زیاد توجہ کنا سن اولاتا کہ اولاتا خورا چیز رقم چیز یاد بھی لیا ای کارا د زور نمشا د قراری د نرمی اولاتا را باید سرچ خلاص کنا بس اولاتا د چیز مصروف کدم کدم کارار خوش درا تعلیم چیز رقم اینا رم باید توجہ کنی اولاتا کستا انسان د بازی ہم یا گلوک چیزا یاد ادم اتنا ای زمان بسیار چیزا ہم دا کہ ہم بازی ہم بلدے یاد گرفتو ہے اولاتا شمو میں تنین کہ دا سرگرمیائی مثبت امختہ کنین مثلا کتاب خواندو بازیائی خوب گو تجربہ ریزہ دیگه سیمنا مسئلہ یہ کہ ترغیبی اخلاق خوب اولاتا را طرف ایمانداری کلو ترغیب کن اولاتا را احترام یاد بدن اولاتا را یہ یاد بدن کہ دیگرور مدد کنا مثلا فامیل مو یک بچہ آل خارج خدا شیر عمر بیده کلانش در ازا کی بودک یک آجایی سوزی خریدت سوزی کو بال نمیتنست دبال کدد رفتد گفتد آجایی سوزی تو بال کنم او گفتدان بال کو تا خانهش بردد آخر از مردم پرسان گفتی خوارز دیر ازا وکیل مشا یک 1000 دفعه کو مور گفتا کہ ماشاءاللہ خوار تو چی اولاتا تربیت کده تو کو ما سوزی کو بال نمیتنستم امدا قدم پشت کده نو سگون خود قرار چی گفتم قدم بورن یک شم از گفت نشد دیگه اولاتا را کستا باید اصولار نشو بدن بچه یادم کٹی خور احترام منا ریزی خورم خیال چی میلا دگلی قدر سرشور نمنا کس دوکری نمنا زور گپ نمگا مردم رخاو کدو میلا د کوچا بازی نمنا غلماغال نمنا یک بلوک چیزا هستا کی اولاتا را آدم یاد میده بس بری اولاتا آدم الگو نشو میدیا شکر دخت جعفری را نشو میدیا ابراہیمی را نشو میدیا زکی خدادادی را نشو میدیا مو قدر داره سفری را نشو میدیا مو کلو آدم آدره میں نے حضرہ عبدالخالق شہیدہ برات علی تاجہ غلام نبی چپشاخہ اسماعیل بلخیہ ابراہیم گوسوارہ فرقہ مشر احمد علی خانہ خو آدم کلویا انسان بلدی زیا الگو نشو میدیا نا اینال شما توقین اخلاق کی نیه چی مشکل ہے فیس بک خالی دو کریه نا امو آدمار که ای کبابی چی وقت نداشتا ای که چی وقت نداشتا یک مشکل دیگه چیه که یک دوست ما گفت که ما اولاتای ما کستا خوب کلو پیسہ برش رہیم کدم یک روز کستا کراکری والا مر ٹیلیفون کد گفتاش تمام شا بچے تو یک دیکھ بریانی بردا امور پیسے شی تابالی نہ ددا مگما ای کیش گفتم با خوار پیسہ برش مو رہین پرسی ہر چیز رہین تو تمام روز روزہ خانی میگیری ما پیسہ رہینم تو قرآن خانی میگیری ما پیسہ رہینم تو نظر بی بی میگیری خدا صلوات میگیری کہ جس طرح خو میگیری کہ چیز کارام نے امی تمام روز ما برید پیسہ رہینم ای بچہ بریانی بلدے چیز بردا کہ پیسے اشتابال نہ ددا خوب شادیال والا خبر دے کہ بچہ بلدے گرل فرینڈ کو بریانی بردا سالگیری ضرور مناو کدا یہ نہ دے گی کٹا بردا خو بابا پیسہ بری زی رہینا نا یار کہ تو دخترو تمام روز توبال چھو ای چیزار باید اولاتار سمجھاو کن سر اولاتار خلاص کن کیا گرل فرینڈ دشتو
کدام کار خوب نہیں ہے کدام کار نیک نہیں ہے نا خو ایکیش مایا کراکری والا پیسہ می دیا مگا گیر بابیش تو بگی کہ ایگو دوستای خدزی ہم دا بود اصل ونا ایگو پروگرام داشتا بودا بس کراکری والا از غلطی نام بچے از مرا نوٹ کدا بس بچے تو رفتا وہ آدم را پیدا کتا ورده وہ آدم پیسے اخدا دا اینال دا کجا بشا نا ہم یک بچہ کی دا اڑوک کشتا شد یاد شمویا انہوں نے شام کدا ایکیش از تمام دنیا پٹ مکد وہ تا پٹکام کد بیچارہ ان دا اڑوک راف وہ کشتا شد چند سال پیش اگا شمو گم نا یک بلوک مسائل ان طرح کی اولاتا کستا اشتباه منا ایکاز بابا پٹ منا ایکگو اولاتا کی مقص خوبه تمام ایکگو صدقه سر ایکگو یا اولاتا کی بیروم شم صدقه سر ایکگو یا اغلانه انوال منا کلکت گدما بچه برار خورا بریش بیزاری کدوم امات دا خارج نام ملک شنم گم گد فلانی ملک امات خوب فرست کلاس گیر دا کالج داخل اسکول داخل کدم بس کالج داخل کدم از کالج بعد ہی خراب شد گفتار چی پیش چی زاری کدم گفتنا خانی از مر ایلا کدر رافت گفت آخر چی دا جیل رافت از جیل بور شد بزی قصد کلو خورد که مرد دیگه اینالی قوما از تمام شم خواهیش نمیر دور دراز ننم امی قبار دا نظر خو بگرن اولاتا را سن تربیت شی توجہ کن محبت بدین اولاتا خورا ہمیشہ کوشش کن کی خنجگی شی مخلص بشن کارای خودن شم کارای خوب خوب کرن که اولاتا شم یاد بگرا اگر خودن شم خوب کارا نکنن اولاتا کئی یاد بگرا دیگه امیر بس مهربانی کدم مر بگینم که امیم روز امی تورای ما ددر چم خورد یا نخورد خدا بند علم تمام شمورا نگاه کنا اولاتای شمور درائنے ہدایت کنا خدا شمور توفیق بدیا کہ اولاتای خوب تاویل جامعہ کن سلامت بشن